نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن، خا کھڑی زبر خا، نارن خا، لام زیر لی، نارن خالی، دال دو زبر دن، نارن خالدن، نارن خالدا، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، با دو زیر بن، عذاب، حمزہ زبر ا، عذاب ا، لام یا زیر لی، عذاب علی، میم دو زیر من، عذاب علیم، عذاب علیم، جیم پیش جو، را پیش رو، جورو، فا دو زیر فن، جوروفن، ہا الف زبر ہا، جوروفن ہا، را دو زیر رن، جوروفن ہارن، جوروفن ہار، شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن، عین زبر ع، شیئن ع، لام یا زیر لی، شیئن علی، میم دو پیش من، شیئن علیم، شیئن علیم، حا زبر ح، کاف یا زیر کی، حکی، میم دو زیر من، حکیم، حا زبر ح، حکیم ح، میم یا زیر می، حکیم حمی، دال دو زیر دن، حکیم حمید، حکیم حمید، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، با دو زیر بن، عذاب، غین زبر غ، عذاب غ، لام یا زیر لی، عذاب غلی، ضا دو زیر ظن، عذاب غلیظ، عذاب غلیظ، کاف کھڑی زبر کا، ذال زیر ذی، کاذی، با زبر با، کاذبہ، تا دو زیر تن، کاذبۃ، خا الف زبر خا، کاذبۃ خا، طا زیر طی، کاذبۃ خاطی، حمزہ زبر ا، کاذبۃ خاطئہ، تا دو زیر تن، کاذبۃ خاطئۃ، کاذبۃ خاطئہ، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، با دو پیش بن، عذاب، حمزہ زبر ا، عذاب ا، لام یا زیر لی، عذاب علی، میم دو پیش من، عذاب علیم،
عذاب أليم. همزة زبر فا زبر فا أفا. سين حا زير سح أفسح. را دو پیش رن أفسحر. ها کھڑی زبر ها أفسحر ها. ذال ألف زبر ذا أفسحر هذا أفسحر هذا. حا واو پیش حو. را دو پیش رن حور. عین یا زیر عی حور عی. نون دو پیش نن حور عین حور عین. عین زبر ع. زا یا زیر زی عزی. زا دو پیش زن عزیز. حا زبر ح عزیز ح. کاف یا زیر کی عزیز حکی. میم دو پیش من عزیز حکیم عزیز حکیم. عین زبر ع. ذال ألف زبر ذا عذا. با دو پیش بن عذاب. غین زبر غ عذاب غ. لام یا زر لی عذاب غلی. ضا دو پیش ظن عذاب غلیظ عذاب غلیظ. عین زبر ع. لام یا زیر لی علی. میم دو پیش من علیم. خا زبر خ علیم خ. با یا زیر بی علیم خبی. را دو پیش رن علیم خبیر علیم خبیر.